وقتی خیالم از صحبت خواب بچه‌ها راحت شد، شونه رو برداشتم و موهامو شونه زدم. اونا رو دورم ریخته بودم. اونقدر بلند شده بودن که تا انتهای کمرم میرسیدن. رفتم سمت کمد، میخواستم لباسمو عوض کنم که چشمم به لباس خوابای حریر و گیپوری که خاله بهم داده بود افتاد. خندم گرفت. حتی یه بارم نپوشیده بودمشون. یه دونشون حریر صورتی روشن بود و تنم کردم. بلند بود و از بغل چاک داشت. اما یهو یادم افتاد که بعد از رفتن معصومه در رو قفل نکردم و ترس کل وجودمو گرفت. تون تون رفتم پشت در و دستمو بالا بردم تا در رو قفل کنم. اما هنوز دستم به قفل در نرسیده بود که در هل داده شد و باز شد و من از ترس جیغ کوتاهی کشیدم و چند قدمی به عقب برداشتم که محمود تو چهارچوبه در نمایان شد. با دیدنم لبخندی زد و گفت چشم انتظارم بودی؟ بعد از سر تا پامو نگاه کرد و انگار تازه متوجه لباسم شده بود. چشماشو ریز کرد و گفت دلبری تا این حد؟ از خجالت چرخیدم و به طرف کمد رفتم. دست باچه نمیدونستم چی تنم کنم و از بین لباسا دنبال دامن بودم که دستاش دور شکمم حلقه شد و منتظر واکنش من نموند و منو برد روی تخت. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. سردش کنم. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. اما فرق داشت. اون شب وحشتناک و تلخ بود. اما امشب فقط بوسه های عاشقانه بود و مهر و محبتی که محمود نثارم میکرد. نمیدونم چقدر گذشته بود و تو بغلش روی تخت بودم که آروم گفت بیداری گوهر؟ سرمو بلند کردم و گفتم از خوشحالی خواب چشمم نمیاد. میترسم به خوابم و بیدار شم و ببینم دوباره با هم بد شدی. دوباره با هم سرد شدی. چونمو با انگشت لمس کرد و گفت بهت قول میدم دیگه نمیذارم اون کابوسا برگرده. گوهر، من پرنده پر بزنه میفهمم. یه بار وقتی حامله بودی خبر به گوشم رسید داروی سخت بچه اومده به امارتم. نتونستم بفهمم کار کی بوده. بعدش فهمیدم که سارا قصد داشته محمدو بکشه و لطف خدا بوده که بچه زنده مونده. بعدش باز به گوشم رسید دنبال دارویی برای کشتن بچه. پیش رو گرفتم. به همه شک داشتم تا فهمیدم کار سارا بوده. من فعلا مجبورم به هر سازش برقصم تا خودش یه جایی دست خودش رو کنه. الان من مقصرش کنم آیه و قرآن میاره وسط و همه رو میندازه گردن تو. اما من باید اونقدر محتاط جلو برم تا مچشو بگیرم. سارا راهی رو پیش گرفته که به ضرر هم است و میدونم اگه جلوشو نگیرم آسیب جدی میزنه. بعد از این صحبت‌ها محمود متکاشو برداشت و رفت پیش بچه‌ها و کنارشون دراز کشید و گفت میخوام پیش این فسقلیا بخوابم. منم رفتم و اون سمتشون خوابیدم و بچه‌هامون چقدر قشنگ بین پدر و مادرشون خواب بودن. زودتر از اونی که فکرشو میکردم محمود خوابید و منم دستمو زیر سرم گذاشته بودم و با عشق به هر ستاشون نگاه میکردم. باورم نمیشد که اون شب زیر یه سقف و بدور از همه نوسختی خوابیدیم. پتو رو روی محمود کشیدم و صورتشو بوسیدم. صورت بچه‌ها رو هم بوسیدم و خوابیدم. خوابی به شیرینی عسل و قشنگی یه رویا. چشمامو که باز کردم چی از بودن محمود کنارمون قشنگتر. اون روز صبحونه رو تو اتاقمون خوردیم. اون روزا با اضطراب مریضی میگذشت. اما من شاهد بزرگ شدن کوچولوهام جلو چشمم بودم. شبا بعد از خوابیدن کل اهل امارت محمود میومد تو اتاق پیشمون و صبح زود میرفت. مریضی امان همه رو بریده بود. محمد بزرگتر میشد و تازه میشست و اونقدر پسر با نمک و نازی بود که دل همه رو میبرد. بچه‌های منم تازه جون گرفته بودن. 2 ماهشون تموم شده بود و رفته بودن تو 3 ماه. و همان از یواشکی چشمک زدن یه محمود و بغلای یواشکیش. انگار تازه نامزد بودیم و تا کسی نبود بغلم میکرد و میبوسید. اون مریضی لعنتی بعد از گرفتن جون خیلیا کم کم داشت کنترل میشد. 2 تا از خدمه‌های خودمون و برادر سارا هم جونشون رو واسه این مریضی از دست داده بودن. ماها بود که زن کربلی نیومده بود و محمود اجازه نمیداد بیاد. یادم محمد اونقدر به خاله رباب وابسته بود که گاهی فکر میکردم به جای سارا اون مادر واقعیشه. چیزی به سالگرد محمد نمونده بود و غم عجیبی همه رو گرفته بود. چشم به راه زن کربلی بودم تا بیاد و برام خبری از خانواده‌ام بیاره. به خاطر سالگرد محمد مهمونا و اقوام دور از راه دور اومده بودن و خونه حسابی شلوغ بود. محمودم فقط در حال تدارک لوازم پذیرایی بود. کهنه‌های بچه‌ها رو رفتم از بند آوردم و هنوز پامو تو اتاق نذاشته بودم که محمود مچ دستمو گرفت و کشید داخل.
و خوردم به سینش. با پاش در و بست و گفت کجا رفته بودی؟ کهنه ها رو روی زمین انداختم و گفتم هنوز 1 ساعت هم نشده که از اینجا رفتی. چرا باز برگشتی؟ دستشو محکم‌تر پیچید دورم و گفت چی کار کنم خب؟ زود به زود دلم برا تنگ میشه. همون موقع صدای زن کربلی بود که با خاله رباب صحبت میکرد. محمود ابروهاشو تو هم گره زد و گفت این زن باز دوباره اومده. بعدم ولم کرد و رفت بیرون و از دور گفت چی شده که باز اومدی زن کربلی؟ زن کربلی سر تکون داد و گفت کار کاسبی منو کساد کردی. چند ماهه نگهبان اجازه نمیده بیام. میگه دستور محمود خانه. یکی ندونه فکر میکنه محمود خانه قاجاری. اون تفلک گوهر چی میکشه از دست تو؟ بیا اینجا محمود خان. اونقدر منو راه ندادی که دختر بیچاره دیگه کسی رو نداره. همه کس و کارش مردن و فقط زیور خاتون و امیر زندن. امیر چشمش به دره تا گوهر رو ببینه. نمیدونم چی کارش داره که خدا هم نمیذاره جونش در بیاد. بیا مردونگی کن بذار ببینتش پسرم. چادرم و سرم انداختم و رفتم تو حیاط سمتشون. محمود دید که دارم میرم رو به زن کربلی گفت و با هم نتونست منو از دست تو راحت کنه. هر بار میای یه آتیشی میندازی و میری. زن کربلی با دیدنم فوتی کرد و گفت گوهر جان این شوهرت مقصره. فردا نگی بهت نگفتم. بارها پیغام آوردم ولی رام نداد تو. خانوادت همه به رحمت خدا رفتن. جز زیور خاتون و آقا جون تو امیری که تو بستر مرگه کسی نمونده. اینم رسم روزگاره که اون همه پسر رفتن و آقا جونت از غم فراقشون پاهاش فلج شده و زمین گیره. تک تک اون آدما دم مرگ منو میفرستادن پی تو. امان از این دنیا که همه سوار چرخ و فلکیم. نوبتی بالا و پایین میریم و بالاخره باید پیاده بشیم. اشک میریختم و با گریه گفتم برادرم من مردن. مادرم افشان کی مرد. خاله رباب اشک میریخت و برای دل غمدار خودش ناله میکرد. از شدت گریه من و صدای ناله هام بقیه هم اومدن تو حیاط. زن کربلی از روی زمین بلندم کرد و شونه هامو ماساژ داد و گفت اونا تقاص گناهشونو دادن. تو رو انداختن تو چاه تا زندگی کنن. اما خدا نذاش به سال بکشه. سارا دستاش میلرزید و با دیدن دستاش تن منم لرزید. زن کربلی ادامه داد امیر التماس تو کرده محمود خان که گوهر رو ببری دیدنش. نمیدونم چی قراره بهش بگه که اینقدر التماس میکنه. سارا ترسیده بود و درک نمیکردم چرا. معصومه بغلم گرفته بود و واسه خانواده‌ای که دیگه نداشتم گریه میکردم. هرچند که من هیچ وقت معنی خانواده رو درک نکرده بودم و حس خاصی بهشون نداشتم. سارا اونقدر ترسیده بود که لباشم میلرزید و با همون حال زار گفت اون قاتل چی کار میتونه داشته باشه؟ اصلا ولش کنی تا بمیره و راحت شی. محمود طوری نگاش کرد که خودش فهمید باید سکوت کنه و رو به زن کربلی گفت برو بگو گوهر جایی نمیاد. ولی واسه کفن و دفنش اولین نفرم که میام. مهموناشون به ایوونه بالا اومده بودن و میخواستن ببینن چه خبره. محمود به در اشاره کرد و گفت برو که آبروی ما رو بردی. وزیر بغلمو گرفت و به طرف اتاق رفتیم. از شدت گریه میلرزیدم و چهره سارا از جلوی چشمام کنار نمیرفت. همین که رفتیم داخل اتاق کنار بچه‌ها نشستم و زانوهامو بغل کردم. سارا از پشت سر گفت محمود خان به خاک محمد قسمت میدم نری دیدنش. بذار با عذاب وجدان بمیره. بذار اونقدر چشمش به در باشه تا جون بده. و بعد با پشت دستش اشکاشو پاک کرد و ادامه داد فردا 1 ساله که خونمون خراب شده. بذار خونشون خراب بشه. محمود بازوشو گرفت و تکونش داد. صدا تو بیار پایین. بالا مهمون نشسته. ولی سارا صداشو بالاتر بود. بذار بفهمن که فرستادم پی دختر خونبسشون واسه حلالیت. شایدم میخوام بهش طرح کشتن یه نفر دیگر رو یاد بدن. محمود چنان با پشت دست زد تو دهنش که لبش پاره شد و خون از گوشه لبش رو بینیش ریخت. سارا با ناباوری دستشو گذاشته بود روی دهنش و همینطور که محمودو نگاه میکرد بی صدا گریه میکرد. محمود از کار خودش خوشحال نبود و پشتشو به سارا کرد و چنگی توی موهاش زد. سارا بهش نزدیکتر شد و سرشو به پشت محمود تکیه داد. چقدر این کتک خوردن از دستای تو شیرینه. اون لحظه اونقدر ناراحت و عصبی بودم که دیگه تحمل همچین چیزی رو نداشتم. مخصوصا اینکه جلوی چشمام سارا به کسی بچسبه که جدا از شوهر بودن عشق اول و آخر زندگیمه. چنان با خشونت بهش حمله کردم و عوض اولین باری که منو تو حیا زیر مشت و لگد انداخت و جلوی همه رو سری از سرم کشید، صدمش و موهای پریشونش رو دور دستم پیچیدم و میکشیدم و اون جیغ میزد.
ناگفته نماند که اونم دستامو چنگ مینداخت. ولی من اونقدر زدمش و عقده‌های خانواده‌ام تا دردی که اون بارها بهم داده بود و سرش خالی کردم. محمود کنار وایساده بود و خشکش زده بود. من و سارا روی زمین غلط می‌خوردیم و همدیگر رو می‌زدیم. اونقدر بی‌حیا بود که صدای جیغش کل آبادی رو برداشته بود. نمیدونم چقدر همو زدیم. ولی محمود دست به سینه وایساده بود و فقط نگامون می‌کرد. سارا از زیر دستم فرار کرد و بدون روسری رفت تو حیاط و شروع کرد به کمک خواستن. چه آبروریزی تو حیاط کرد و رسما همه فهمیدن. 1000 تا دروغ سر هم می‌کرد و گریه می‌کرد. خاله رو با پله‌ها رو پایین که نه. بهتره بگم پرواز کرد و سارا رو کشون تو اتاقش. منم همونجا منتظر واکنش تند محمود بودم. ولی در کمال تعجب دیدم که خندید و گفت زور بازوتم خوبه ها. همین چیزاتی که منو عاشقت کرده. خوشم میاد که واسه چیزی که حقته همیشه همینطور بجنگی. محمود اینا رو گفت و خیلی بی‌تفاوت رفت تو حیاط و مستقیم رفت بالا تا سر و سامونی به هواره سارا بده و مهموناشونو برد داخل. اون روزو هیچ وقت یادم نمیره. جای چنگای سارا روی دستام بود و انصافاً بد جورم زده بودمش و بهش حق میدادم این کارو باهام کنه. خاله رباب گفت حق نداریم هیچ کدوم تا فردا از اتاقمون بیرون بیایم و خدمه هم حق ندارن بهمون آب و غذا بدن. در اتاقمونم قفل کردن و تنبیه سختی برامون قائل شدن. ولی من محمودی رو داشتم که میدونست 2 تا بچه شیر دادن چقدر سخته. هوا داشت تاریک میشد و شکمم قار و قور میکرد و از گرسنگی ضعف میرفت. حتی دیگه اشکی نداشتم که بخوام برای خانواده‌ام بریزم. نمیدونم. شاید منم از جنس خودشون بودم و جای قلب سنگ تو سینه داشتم. لبه پنجره جای همیشگیم نشسته بودم و به ماه تو آسمون خیره بودم. معصومه مریم تو بغلش به طرف توالت اومد. اما همش بهونه بود. لای چادرش برام نون و پنیر آورده بود. از لای نرده‌های پنجره بهم داد و واسه اینکه خاله نفهمه زودی رفت و انصافاً خوشمزه ترین نون و پنیر عمرم بود. با اشتها خوردم و سیر شدم و رفتم پیش بچه‌هام. بهشون شیر میدادم و کم کم عمارت وارد خاموشی میشد و مهمونا تو اتاقشون به خواب میرفتن. منم روشنایی رو خاموش کردم چون بچه‌ها خوابیده بودن. بعدم نشستم بالا سرشون و نگاهشون میکردم. محمود آخرین سفارشاتو برای فردا انجام داد و به طرف اتاقش اومد. همیشه وقتی به سمت اتاقش میومد صدای پاهاشو حس میکردم. اما اون شب عشقش ناخواسته منو به پشت در کشید و صداش زدم. آروم گفت چرا بیداری؟ از اینکه صداشو میشنیدم خیلی خوشحال بودم و گفتم چون چشم به راه تو بودم تا بیای بعد بخوابم. یه دفعه کلید تو قفل در چرخید و در باز شد. فکر میکردم فقط خاله رباب کلیدو داره ولی حواسم نبود که تمام کارای اون عمارت باید زیر نظر محمود باشه. با دیدنش تو لباس مشکی اول دلم گرفت ولی بعد طاقت نیاوردم و هنوز پاشو داخل نذاشته بود که دستامو دور گردنش حلقه کردم و بغلش گرفتم. با یه دست منو محکم بغل گرفت و از رو زمین بلند کرد. اومد داخل و با پاش در رو بست و قفل پشت در رو انداخت. منم هنوز آویزش بودم. داخل که اومدیم صورتمو بوسید و گفت باید بعد از اون کار امروزت میذاشتم تنبیه بشی. ولی امان از این دل که طاقت نمیاره. چند بار بوسیدمش و رفتم پیش بچه‌ها. انگار حسش میکردن که نازنین زودی بیدار میشد و براش میخندید. گاهی اونقدر با صدای بلند قهقه میزد و اون شبم با دیدن محمود و طبق عادت گرفتن انگشت اشاره محمود بین دستای ریزش میخندید و محمود براش غش میرفت. ساعت هم ولش میکردی با ریش محمود بازی میکرد و حتی گرسنه هم نمیشد. محمود با موهام بازی کرد و گفت پارسال همچین شبی این خونه چه خبر بود؟ اون شب چاقو به استخونم میزدی آخ نمیگفتم. کی باورش میشه 1 سال گذشته؟ با اومدن این دوتا طوری برام زندگی شیرین و قشنگ شد که تموم اعصاب وجدانا، کابوسا و ترسام از بین رفت. وقتی به این دوتا نگاه میکنم بعدی که قراره بشه عصای دستم و به نازنین که روح و روانم مغلوب خودش کرده فقط میتونم خدا رو شکر کنم. دستمو تو دستش فشرد و پشتشو بوسید و ادامه داد و تویی که بهم معنی زندگی و عشق و بخشیدی. اولین بار تو ایوونتون که دیدمت حق با تو بود. همون لحظه قلبم لرزید. همون شبایی که یواشکی بوسم میکردی و میشستی و نگام میکردی. همه اون شبا من دیوونه وار عاشقت شده بودم و میترسیدم گوهر. من از اون حس میترسیدم. سالها نذاشتم هیچ جنس مخالفی وارد قلبم بشه. اما تو اجازه نخواستی و رفتی مستقیم تو قلبم نشستی. از حرفاش لبخند رو لبام نشست و چشمام نمدار شد. خودمو جلوتر کشیدم و سرمو روی شونش گذاشتم. نازنین نگامون میکرد و
علی تنبل خوابیده بود. محمود دستشو دور کمرم پیچید و منو محکم به خودش چسبوند. سرشو به سرم تکیه داد و گفت پس فردا بعد از مراسم میخوایم بریم عمارتتون دیدن امیر. نمیخواستم برم ولی مش حسین وادارم کرد و گفت اون تقاصشو داده. نمیدونم چی کارت داره که اینقدر براش مهمه دیدنت، ولی هرچی هست باید مهم باشه. حق با محمود بود. ماها بود که امیر پیغام میداد و منتظر من بود. چی بود که اونقدر مهم بود؟ کنار بچه‌ها دراز کشیدیم و هنوز نخوابیده بودیم که صدای ضربه خوردن به در اتاق اومد و پشت بندش صدای سارا. محمود دستش رو روی بینیش گذاشت و متوجه هم کرد که نگم محمود اونجاست. رفتم پشت در و گفتم چی کار داری؟ چرا باز اومدی اینجا؟ اصلا تو چطور اومدی بیرون از اتاقت؟ با مشت به در زد و گفت فکر میکنی واسه من دری هست که باز نشه؟ ببین گوهر، اگه بخوای محمودو ببری پیش اون امیر قاتل، منم حرفی دارم که باید به گوش محمود برسونم. به نظرت اگه محمود حقیقتو بفهمه دارت نمیزنه؟ با تعجب گفتم چه حقیقتی؟ چی داری میگی سارا؟ باز دروغاتو شروع کردی؟ باز چه نقشه‌ای داری؟ چرا نمیخوای قبول کنی که محمود و من کنار بچه‌هامون خوشبختیمون شد و تنها مزاحم ما تویی؟ عشق اونی نیست که تو فکر میکنی. عشق منم و عشقم به محمود که با وجود مصیبت‌ها پا عقب نکشیدم و برای داشتنش با خودشم جنگیدم. عشق باید دو طرفه باشه سارا. عشق یه طرفه سرانجامی نداره. سارا عصبی بود و گفت امشب قفل این در از دست من نجاتت داد، ولی حواست باشه اگه بخوای محمود منو ازم جدا کنی، حقیقت بین تو و امیر رو بهش میگم. همون حقیقتی که به پارچه چینی توی آشپزخونه ختم میشه. سارا چی میگفت؟ اون شبی که امیر میخواست من دست درازی کنه کسی نبود و فقط زیور خاتون از اون جریان با خبر بود. زبونم قفل شد و دیگه نمیچرخید. سارا خندید، خنده شیطانی، و از سکوتم فهمید که تونسته تو دلم آشوب بندازه و رفت. محمود تو جاش نشسته بود و گفت پارچیه گوهر، سارا چی میدونه که داره تهدیدت میکنه؟ چی میگفتم؟ چی میتونستم بگم؟ بهش میگفتم که امیر قصد داشت به من دست درازی کنه و من با پارچ زدم تو سرش تا خودم و عفتم رو نجات بدم، به خاطر اینکه میخواست ناموس تو لکه دار بشه. دستامو تو هم قفل کردم تا مانع لرزیدنش بشم و فقط نگاش میکردم. محمود عصبی شده بود. اینو از نگاه و رگ گردن باز شدش میشد فهمید و با همون حال گفت سارا چی داره میگه گوهر؟ اون چی میدونه که اینجور تو رو به هم ریخت؟ نمیدونم سارا باز چه نقشه‌ای داره و چی میگه، اما اینو خوب میدونم که امیر و سارا دارن زندگی اونو خراب میکنن. محمود چنگی تو موهاش برد و گفت موندم تو کار خدا که چرا این امیر نمیمیره و راحتم نمیکنه. با اومدن اسمش آرامشمو از دست میدم. اینا رو گفت و تو جاش دراز کشید و چشماشو بست و دستشو به طرفم دراز کرد. دلشوره عجیبی داشتم. سارا از کجا میدونست آخه؟ بی حرف رفتم و رو دست محمود سرمو گذاشتم و دراز کشیدم. لباشو نزدیک گوشم آورد و گفت خانم امشب خبری از اون لباس خوابت نیست؟ خندم گرفت ولی فکرم درگیر بود و گفتم آخه امشب قرار نبود بیای. محمود یه چیزی نگفت و خوابید، اما من تا صبح پلک رو هم نذاشتم و به فکر حرفای سارا بودم. داشتم از دلشوره خفه می شدم و نمیدونستم چی بگم. اون شب من خودمو، عفتمو، آبرو و پاکیمو به خدا سپردم. مراسم سالگرد بود و بعد از یه نهار حسابی و مفصل و خرما و حلوا راهی قبرستون شدیم. من بیشتر به خاطر رفتن سر خاک خانواده‌ام میرفتم و خاله لیلا بچه‌ها رو توی عمارت نگه می‌داشت. محمود بهش سفارش کرده بود که بیشتر حواسش به دو قلوها باشه، چون خیلی کوچیک بوده. قبرستون هر دو آبادی مشترک بود. بالای تپه مقبره سید بود و بقیه پایین تپه دفن شده بودن. اولین بار بود که میرفتم قبرستون. خوف عجیبی داشت. سارا از دور بهم خیره بود و از تصمیمات شومش میترسیدم. سر قبر محمد که رسیدیم جیغای خاله رباب دل آدمو کباب میکرد. به سنگ قبر پسرش شنگ میزد و هوار میزد. هنوزم با گذشت 1 سال داغش تازه بود. محمود به معصومه سپرده بود همراه هم باشه و رفتیم اون سمت تپه. باورم نمیشد. قبرشون کنار هم بود و بیشتر از 25 تا قبر کنار هم. خاطراتم جلوی چشمام می اومد. خاطراتم جلو چشمام رژه میرفت. بچگی و آزار دادناشون، کم محلیاشون و تغییر کردناشون. باورم نمیشد. اون دادا بود که تو قوطی آب آورده بود و داشت قبر دختر سنگدلشو میشست. اشکام مثل سیل میریخت و صدام در نمی اومد که صداش بزنم.
با دست بهش اشاره می‌کردم اما اون نمی‌دید. با پاهای لرزونم جلو رفتم و تازه متوجه صدای پاها شد و سرشو که چرخوند و منو دید یه لحظه حالش بد شد. دویدم و بغلش گرفتم. یادش بخیر وقتی براشون نون و پنیر و حتی گاهی غذا و گوشت می‌بردم، اونم تنها سکه‌ای که ته جیبش بود و می‌برد و برام یه خوراکی می‌خرید. یه گاریچی بود که ماهی یه بار میومد و خوراکی داشت. همیشه از اون برام آدامس خروسی می‌خرید و یه جا مخفی می‌کرد تا برم و به هم بده. اون و ننه تنها کسایی بودن که تو این دنیای بی معرفت واقعا معرفت داشتن. محکم بغلش گرفته بودم. هنوزم بوی همون روزا رو میداد. بوی عشق، بوی صفا، بوی صمیمیت. چقدر جای ننه خالی بود. دادا محکم فشارم میداد. دستاش اونقدر بود که وقتی به صورتم میکشید درد داشت. چشمای خیسش که خیلی کمسو شده بود و به هم دوخت و گفت خدا رو شکر که نمردم و تونستم یه بار دیگه ببینمت گوهر. نمیدونی ننت چقدر عذاب کشید. چقدر آرزوش بود تو رو ببینه. تا 40 روز دوام نیورد و از غم خونبسی تو رفت و منو تنها گذاشت. دوباره محکم بغلش گرفتم و گفتم دادا چقدر دلم برات تنگ شده بود. خیلی خواب ننه رو میبینم. اونقدر تو خواب سر حاله و خوبه که نگو و نپرس. بالاخره از این همه بدبختی راحت شد. دادا خودت خوبی؟ بهتر شدی؟ میخندید و گریه میکرد و میونه خنده و گریه میگفت آره شکر خدا خوبم و ممنون از محمود خان که یه غریبه شد یاری رسونم. مادرت که حتی نیومد یه بار بعد از ننه حالمو بپرسه. خجالت میکشید برای تشییع جنازه ننه بیاد. میگفت ما باعث شرمندگیشیم. نمیدونست همه ما مال دنیا رو میذاریم و خرج آخرتمون یه کفنه. ببین الان کجا خوابیده. اگه من نیام هیچ کسی نیست بالا سر قبرش بیاد. کجا رفت اون همه ثروت، اون همه شوکت. همیشه میگفت از دختر که وارث در نمیاد، از دختر که اولاد در نمیاد. دیدی خدا چطور تک تک پسرا رو از اون امارت گرفت. ستمی که بهت کردن تو همین دنیا پس دادن. امیر آرزوشه بمیره. از بس داره درد میکشه. ولی خدا نمیخواد راحتش کنه. هر دو با هم گریه میکردیم. بعد از دقایقی سراغ قبر ننه رو گرفتم. به اون سمت اشاره کرد. یه قبر کوچیک سفید که بالای سرش گل محمدی بود و تازه میتونستم براش عزاداری کنم. روی قبر افتادم و نفهمیدم چقدر گریه کردم تا اینکه صدای احوالپرسی محمود با دادا رو شنیدم. و سرمو بلند کردم. محمود حال دادا رو پرسید و آروم یه دسته پول تو جیب کتش گذاشت و گفت دستت میرسه همه چی؟ دادا با سر جواب داد و گفت تا عمر دارم شرمندتم. تو عمرم گوشت داغ و برنج شمال نخورده بودم که به لطف شما هر روز غذای گرم سر سفرمه و اضافه‌شم به در و همسایه میدم. تازه داشتم به قلب پاک محمود ایمان می آوردم. الحق که محمود خان بودن لایقش بود. به هم اشاره کرد که دیگه باید بریم. بلند شدم. چادرم خاکی بود تکوندمش و یه بار دیگه دادا رو بغل گرفتم و گفتم دادا 2 بچه دارم. اسم شما رو روش گذاشتم. علی و نازنین. دادا بلند خندید و گفت به به مبارک باشه. این خوشبختی لیاقتت دخترم. محمود دستشو فشرد و گفت در عمارت به روتون همیشه بازه. خوشحال میشم برا شام همراهمون بیای و بچه‌های گوهر رو ببینی. باورم نمیشد که محمود داشت دادا رو دعوت میکرد. دادا نیم نگاهی به من کرد و صورت خوشحالمو که دید قبول کرد و گفت حتما میاد. بعدم برامون دست تکون داد و به کمک عصاش که یه تیکه چوب درخت بود راهی بالای تپه شد. محمود رو به معصومه گفت زن داداش شما برو عمارت مراقب بچه‌ها باش. ما هم پشت شما میایم. معصومه رفت و محمود گفت این ننت بود که اونجور براش گریه میکردی؟ با گوشه یه روسری اشکامو پاک کردم و گفتم آره این قبر ننه بود. قبر یه فرشته مهربون. به قبر بقیه اشاره کرد و گفت مادر تو، پدر تو، برادرات چی؟ نگاهی به قبرشون کردم و گفتم اونا خانواده من نیستن. هیچ وقتم حتی فاتحه براشون نمیخونم. محمود تعجب کرد و با صورتی که معلوم بود از جواب سوال خودش میترسه پرسید چون تو رو به من دادن اینجور ازشون متنفری؟ به چشمای مهربونش خیره شدم و گفتم تنها کار خوب و خیری که در حق من کردن همین تو بودی. من تا عمر دارم بابت این لطفشون و از نظر خودشون بدترین بلایی که میشد سر اولادشون آورد ممنونشونم. لبخند رو لباش نشست و گفت بریم سر خاک محمد و تا غروب نشده برگردیم. آخه دلنگران بچه‌هام. بعد از گفتن این حرف انگشتشو بین انگشتام گذاشت و گفت امیدوارم حلالم کنی محمد بابت این زنی که همه وجودم شده.
داداش کوچیکه، برام آرزوی خوشبختی کن. دوستش دارم. من محمود خان، برادرت. خون بس تو رو دوست دارم. یه جوری عاشقشم که هر کاری کردم نتونستم کنار بذارمش. اون دنیا ازم گله نکن. اگه ببینی چه بچه‌هایی دارم محمد، نازنین شده پاره تنم. نمیدونم بازم خدا بهم بچه میده یا نه. ولی اینو دارم به تو میگم که محرم رازان بودی. نازنین شده همه کسم. حلالم کن محمد. حلال. هوا دیگه داشت غروب میشد که جلوی در عمارت رسیدیم. تو کوچه و راه هر کسی منو کنار و شونه به شونه محمود میدید با تعجب نگامون میکرد. کسی باورش نمیشد که محمود خان خون بس برادرش رو کنارش نگه داشته. وارد عمارت که شدیم بقیه تو ایوون و داخل اتاقا بودن و طبق رسوم پذیرایی میشدن تا برگردن خونه هاشون. زن کربلی اما وسط حیاط بود و هی به چپ و راست میرفت. با دیدنمون جلو اومد و گفت کجا این شما؟ محمود اخ میکرد. من آخر نتونستم از دست تو خلاص بشم. باز خبر چی رو آوردی؟ بابا که تموم شده. از چی اینقدر پریشونی؟ با عصبانیت گفت از بیفکری تو محمود خان. اونقدر امروز و فردا کردی تا بالاخره 1 ساعت پیش امیر فوت کرد. هر دو خشکمون زد و خیره به دهن زن کربلی بودیم که گفت از صبح بود که داشت جون میداد. 1000 بار گوهر رو صدا زده بود و آخرش رفت. عمارت با اون همه عظمت، اون همه مزاره، اون همه دام و زمین و طلا، کی فکرشو میکرد که گوهر بشه تنها وارث اونا؟ تک تک پسرا مردن و اون همه پسر رفت و اون همه مال موند برای تو گوهر. فردا تشییع جنازه امیره. محمود خان، به نظرم اجازه بده گوهر به عنوان آخرین بازمونده بیاد. زیبر خاتون و اون همه زیباییش یه شب شده یه مشت موی سفید و چین و چروک صورت. بعدم آهی عمیق کشید و ادامه داد. حکمت خداست که درست همون روز جون امیر رو گرفت و با صدای بلندی فریاد زد رباب خانم، رباب خانم. خاله رباب تو ایوون بالا وایستاد و گفت چه خبر زن کربلی؟ بیا بالا میوه و چای بخور. زن کربلی به طرف چرخید و گفت خبر برات دارم. 1 ساعت پیش قاتل پسرت جون داد و تو همون روزی که پسرتو کشت مرد. خاله رباب خشکش زده بود ولی میدیدم که میخنده و زیر لب چیزی میگه. محمود به زن کربلی گفت آدمش نیستم ولی چه خبر قشنگی به هم دادی. امشب انگار شب تولد محمده. بعدم به طرف مادرش رفت و زن کربلی از نبودنش استفاده کرد و گفت گوهر تو دیگه خونبس نیستی. با مردن امیر تو هم خلاص شدی. میدونی الان چقدر ثروتمندی؟ تمام اون دارایی که یه روز تو رو شوم میخوندن حالا متعلق به توه. چقدر عذاب دادن دختر. اما یه رازی هست که باید بهت بگم. وقتی قرار شد تو رو خونبس کنن مادرت واسه نجات جون امیر بچه برادر شوهرش التماسم کرد. به پام افتاد که اگه تو رو از اون خونه ببرم پسراش جایگاه بهتری دارن. کو پسراشون. حرفای زن کربلی رو که میشنیدم قلبم تیر میکشید و اشک از گوشه چشمم میچکید. بی توجه به حالم ادامه داد. مادرت شبی که تو رو بردن لقمه این اون پنیر سبزی نز داشت و پخش کرد میونه در همسایه. یادش بخیر. ننت خدا بیامرزتش. به عالم و آدم چنگ مینداخت که بیان تو رو نجات بدن. ولی هیچ کس برات دل نسوزون. اما امروز تو ببین خدا به 2 دسته گل داد. محمود خانی قسمتت شده که عالم و آدم آرزوی نگاهشو داشتن و حالا اون تو کوچه و خیابون تو رو هم قدم خودش کرده. این بختت بوده و خدا جای حق نشسته. امیر خیلی عذاب کشید. مادر تو اگه روزای آخر میدیدی نمیشناختی. فقط من در عجبم که چطور زیور خاتون هنوز سالمه. آقا جونتم که زمین گیر شده و جلوی چشماش دونه دونه پسر و نوه‌هاش رفتن. حرفای زن کربلی یک بار دیگه باعث شد عاشق بچه‌هام و محمود بشم. کم کم همه میرفتن و ما هم تو اتاق بالا بودیم. بچه‌هام حسابی گرسنه بودن و داشتم بهشون شیر میدادم. سرشون رو بوسیدم. محمود اجازه نمیداد قنداق بشن و آزاد بودن. یکیشون بغلم بود، یکیشون روی پام. دیگه غریبه ای نبود و فقط خاله لیلا نشسته بود. محترم خانم مادر سارا با محمد بازی میکرد و هر از گاهی چپ چپ به من نگاه میکرد. نمیدونم اما سارا از چی خوشحال بود و چرا مثل دیوونه ها میخندید. تدارک شامو میدیدن و خاله رباب قرص خورده بود و خوابیده بود. آخه اونقدر گریه کرده بود که سر درد داشت. خاله لیلا برای نماز رفت اتاق بغل و محترم خانم با حالت کنایه‌وار گفت خوب شد اون قاتل مرد. سارا دخترم از زندگی با محمود خان راضی هستی؟ البته که محمود خان مرد بی‌نظیریه. خیلی خوشقلبه. اگه بتونی یه بچه هم بیاری همیشه دیگه جات محکمه.
اون روز من خیلی عصبی شده بودم. از دست دادن چند نفر از خانواده‌ام شوخی نبود و نمیدونم اون همه جرأت و جسارت رو از کجا می آوردم که چپ چپ نگاش کردم و گفتم از کی بچه بیاره؟ اراجیفتو تموم کن. محمود عقدش کرده چون بی سرپرست بود، چون نگاه نامحرم دنبالش نباشه، وگرنه سارا آخرین زن روی زمین باشه محمود خان بازم نگاش نمیکنه. محترم خانم ابروشو بالا برد و گفت به به، صبونم که در آوردی. حرفشو بریدم و گفتم صبون داشتم، فقط شما رو در حدی نمیدیدم که باهاتون هم کلام بشم. معصوم ماتش برده بود و فقط نگاه میکرد. محترم خانم پوفی کرد و گفت حالا حد تو چی هست؟ سلام به روی ماه تک تک شما مهربونای خودم. امشب دوست داشتم به جای کامنت گذاشتن و تشکر کردن شخصا باهاتون صحبت کنم و ازتون تشکر کنم. همونجور که میدونید چند شب پیش بالاخره به 1000 نفر رسیدیم و از اون جمع 5000 نفره 1000 نفرمون دوباره دور همیم. هرچند که تعدادی از شما جدیداً وارد جمع صمیمانه ما شدید و از حضور تک تکتون خیلی خوشحالم. میخواستم ازتون تشکر کنم که تو این مدت کنارم بودید و به هم دلگرمی و انرژی دادید. بارها و بارها تو این مدت کم آوردم و احساس میکردم نمیتونم ادامه بدم. شاید باورتون نشه ولی تو این مدت فقط و فقط حضور گرم شما و پیام‌های پر از مهر و محبتتون بود که به من انگیزه میداد تا این مسیر رو ادامه بدم. از صمیم قلبم از تک تکتون ممنونم. از تک تک شماها که آدم حسابی ترین آدمایی هستید که دیدم و من خوشبخت ترینم که شماها رو کنارم دارم. ببخشید اگه نتونستم جواب تک تک پیام‌های پر از مهر و محبت و تبریکتون رو بدم. اما بدونید همشون رو خوندم و با خوندن هر کدومشون کلی انرژی گرفتم و ذوق کردم از این که خداوند منو لایق دونسته تا شما مهربونا رو در مسیرم قرار بده. الهی همیشه تنتون سلامت، دلتون شاد و روحتون آروم باشه. بهترینا رو از خدا براتون آرزو دارم و امیدوارم تا همیشه بمونید برام. خیلی خیلی دوستتون دارم و امیدوارم دوباره همون جمع 5000 نفره دور هم جمع بشیم. من هرچی دارم از شما دارم، از حضور گرمتون. اگه شماها نبودید این کانال هم نبود. این کانال با حضور شماست که قشنگه، با حضور شماست که چراغش روشنه. یه تشکر دیگه هم داشتم از خدمتتون. ممنون که تو این مدت که حال دل من خیلی میزون نبود منو درک کردید و با شرایط کنار اومدید. منو درک کردید و اجازه دادید به جای هر شب یه شب در میون کنارتون باشم. دعاها و انرژی مثبتی که برام فرستادید باعث شده حال دلم کمی بهتر بشه و تمام تلاشمو میکنم که از هفته آینده انشاءالله هر شب کنارتون باشم. بابت همه چیز ازتون ممنونم و امیدوارم تا همیشه لایق این حجم از مهربونیتون بمونم. راستی یادتون نره که سحر چقدر دوستتون داره. حالا حد تو چی هست؟ بادی تو قبقب انداختم و گفتم حد من همسر رسمی و قانونی و مادر بچه‌های محمود خانه. خانه این آبادی، مالک این عمارت و ثروت. پسر من جانشین پدرشه و ریشه حقیقی و خونی پدرشه و من خانوم این عمارتم. از این به بعد همه چی رو تو دستم میگیرم. من نه گدا گشنم نه ندیده. ثروت و داراییم که دارم هیچ کدوم از مردای آبادیتون ندارن. چه رسد به زنای آبادیتون. حالا فهمیدی حد من چیه محترم خانوم؟ از این به بعدم بچه‌های بیشتری میارم و محمودو خوشبخت‌ترین مرد میکنم. سارا خواست چیزی بگی که وسط حرفش پریدم و گفتم صداتو نشنوم. اینجا عمارت پدرت نیست. اینجا عمارت محمود خانه. یادت دیروز چه بلایی سرت آوردم؟ از این به بعد پرنده پر بزنه موهاتو کندم. صدای یا الله می اومد. صدای محمود و دادا بود. بچه‌ها رو زیر بغل زدم و رفتم به استقبالش. روی پله ها بود که منو دید و با دیدن 2 بچه گربه زیر بغلم شروع کرد به خندیدن و گفت نندازیشون پدر صلواتی. محمود جلو اومد و نازنین و بغل گرفت و گفت خوش اومدین، بفرمایید. مش حسین و آقام تو اتاقن. محرم اومد بیرون و خوش آمد گفت و کمکش کرد بره داخل. اون صورت 2 قلوهامو بوسید و دست کرد تو جیبش تا چشم روشنی بده که محمود مانع شد و گفت خونتون که اومدن اون موقع زحمت بکشید. دادا بیشتر خوشحال شد و رفت داخل. رو به خدمه گفتم سفره رو بیارید، همه گرسنن. و برگشتم داخل. محترم خانم زیر لب غر میزد و ازم رو گرفت و گفت خدا شانس بده، طایفشم اومدن.
به محترم محل ندادم و سفره پهن شد. محترم بلند شد و شوهرش رو صدا میزد که برن. اصلا خداحافظی نکردم و محمود فقط تعارف کرد که بمونن. اما اونا نموندن و رفتن. دادا هم اومد توی اتاق پیش ما سر سفره و من کیف میکردم که میزبانش بودم. همیشه کم اشتها بود، ولی اون شب به خاطر خوشحالی من خیلی خورد و بعدش با مش حسین چقدر گفتن و خندیدن. رخت خوابش رو تو اتاق خودم پهن کردن. یادم عادت داشت قبل از خواب چای میخورد. واسه همین به خدمه گفتم تا واسه چای بیارن. چایشو مثل همون قدیما توی نلبکی ریخت و خورد. منم اونقدر ذوق زده بودم و خوشحال به خاطر اینکه یه فامیل داشتم که اومده بود دیدنم و دیگه حس غربت نداشتم. زیر شلواری محمودو پوشیده بود و اونقدر بهش بلند بود که تا زیر سینه‌اش بالا کشیده بود و حسابی خنده‌دار شده بود. میدونستم گردو و کشمش خیلی دوست داره. واسه همینم به خدمه گفتم تا واسش یه کاسه بزرگ بیارن. یه ماش تو دهنش انداخت و به اتاق نگاهی کرد و گفت 1000 ماشاءالله، تو باید خوشبخت میشدی. آرزوی ننت بود که امروز رو ببینه. علی رو دادم بغلش. علی هم وقتی دادا رو میدید لبخند میزد. دادا با دقت نگاش کرد و گفت چقدر شبیه محمود خانه. خدا رو شکر میکنم که تو خوشی دخترم. مگه میشه این دوتا رو داشت و خوش نبود؟ محمود یا اللهی گفته اومد داخل و با دیدن دادا با اون زیر شلواری اونم خندش گرفت، ولی خودش رو جمع و جور کرد و گفت چیزی نیاز ندارید دادا، خدمه ها هستن، هر چیزی خواستید خبرشون کنید. دادا تشکر کرد. مهمون نوازی شما حرف نداره محمود خان. ممنونم. محمود اشاره کرد که کارم داره. من واسه این که زشت نباشه به دادا گفتم یکم کشمشو گردو بخوره و خودم رفتم بیرون. همین که رفتم بیرون گفت خوشحالم که لبات میخنده. تو این 1 سال هیچ وقت مثل امشب ندیده بودمت. راستی فردا برا تشییع جنازه نمیخوام بریم. نمیتونم و تحملشو ندارم ببینم. درکش میکردم و چیزی نگفتم که یه دفعه زد زیر خنده و گفت شنیدم شدی خانم امارت، شدی خانم محمود خان. تازه یادم افتاد چی میگه و معلوم بود که سارا به گوشش رسونده. خجالت کشیدم و سرمو پایین انداختم. دستشو زیر چونم برد و سرمو بالا آورد و گفت به من نگاه کن. کیف میکنم این چیزا رو از زبونت میشنوم. راستی قضیه اون چند تا بچه دیگه چیه؟ بعدم بدون اینکه منتظر جوابی از من باشه چشمکی زد و با شیطنت گفت کی قراره یه 2 قلوی دیگه بهم بدی؟ و نزدیک گوشم شد و ادامه داد فقط یه لباس خواب جدید بزنه کربلی سفارش بده. آخه با اون قبلی‌ها نصف و نیمه هم نمیشه بچه ساخت. بازوشو نیشگونه آرومی گرفتم و گفتم الان وقت این حرفاست محمود. جلوی خندشو گرفت. وقتی این کارو میکرد خیلی با نمک میشد و گفت پس کی وقتشه خانم؟ اینجور که تو لباس رسم کردی تنت اگه دادات نبود امشب کار من ساخته بود. منم خندیدم و نمیدونستم چی بگم. این ور و اون ور رو نگاه کرد و لپمو بوسید و نزدیک شد تا لبامو ببوسه که یه دفعه صدای پا اومد و خودشو عقب کشید. سارا بود که داشت میرفت سمت مسترا و با حرص نگامون میکرد. محمود سرفه‌ای کرد و هوش شد. سارا با عجله رفت سمت مسترا و محمود گفت شانس نداریم که. یهو حرفشو بریدم و لباشو بوسیدم. خنده دوباره رو لباش نشست و گفت برو بخواب. مراقب بچه‌ها هم باش. دستشو گرفتم و گفتم نمیای اینجا بخوابی؟ نه، بذار دادا راحت باشه. تا هر وقتم دوست داشتی نگهش دار و نذار بره. و یه دفعه ابروشو برد بالا و ادامه داد آهان یادم نبود. میخوای بچه بیاری باید زودتر بره. با این حرفش هر دو خندیدیم. محمود رفت سمت اتاقش و منم برگشتم داخل. 2 قلوها خوابشون برده بود. از پشت پرده نگاه کردم سارا برگشت اتاقش. اما این بار وای نستاد و با عجله رفت. روز تشییع جنازه امیر بود و هرچی اصرار کردم دادا قبول نکرد بمونه و گفت باید برای تشییع جنازه بره. دیگه کسی رو نداشتن که بخواد تو مراسم باشه و اگه دادا هم نمیرفت جمعیت از اونیم که بود کمتر میشد. براش از آشپزخونه کلی خوراکی و گردو و پنیر و روغن محلی و برنج و نون بستم و با گاریچی امارت راهیش کردم و رفت. امیر خاک شد و تموم شد. اما من هنوز فکرم درگیر سارا بود و تهدید اون شبش. دیگه نتونستم طاقت بیارم و رفتم پیشش. تو اتاقش بود. بدون در زدن رفتم داخل تا من رو دید خندید و گفت چیه خانم بزرگی امارت؟ امری داشتین؟ داشت مسخرم میکرد ولی اهمیتی ندادم و گفتم اون شب چی میگفتی؟ اونقدر درگیر بودم که فراموش کردم منو با چی تهدید میکردی.
به محمود چی رو میخواستی بگی؟ وارد اتاق که شده بودم رو بالش لم داده بود. وقتی این سوالو پرسیدم بیشتر لم داد و گفت حالا که امیر مرده دیگه لزومی نمیبینم بگم. برو خدا رو شکر کن، عمر امیر تموم شد. چپ چپ نگاش کردم و گفتم واسه تو که بد نشده. به عشقت رسیدی، به محمود خان، ولی آرزوشو به گور میبری. اگه یه بار، فقط یه بار انگشتت به شوهر من بخوره، تو خواب انگشتتو قطع میکنم. من اهل تهدید نیستم، عمل میکنم. یکم خودشو جمع و جور کرد و گفت چه خبرته باز؟ مگه تو صاحبشی؟ یه قدم جلو رفتم و گفتم نخیر، گفتم که من خانومشم، نه مثل تو که هر دقیقه بهش آویزون باشم. از حالت لم داده بلند شد و نشست و گفت فکر میکنی اگه محمود بفهمه امیر میخواسته به دست درازی کنه یا اصلا بفهمه که دست درازی کرده به نظرت نگهت میداره؟ من محمودو میشناسم، همچین از تو میگیره پرتت میکنه بیرون که شود بشه امارت آقات. هرچند که دیگه آقاتم نداری. همون موقع هم که داشتی انداختت اینجا. از شنیدن حرفایی که میزد تعجب کرده بودم. سارا اون جریانو چطور میدونست؟ دهنم خور شد و چیزی نگفتم و برگشتم اتاقم. دلشوره داشتم. اون چی میگفت؟ اصلا چطور فهمیده بود؟ حق داشت. محمود خیلی روی ناموس حساس بود و اگه میفهمید دیگه با هم سرد میشد و شایدم کلا از چشمش میافتادم. آخه من چطور ثابت میکردم که اون فقط قصد دست درازی داشته و من قصر در رفتم تا بخوام ثابت کنم بچه‌هامو گرفته و بیرونم کرده. به شدت عصبی شده بودم. یه دفعه انگار کسی بهم گفت امیر چی میخواسته بهم بگه که این همه مدت پیغام میداده. سارا که اون شب اونجا نبوده، پس حتما از امیر شنیده. یعنی چه رازی بین مردن محمد و دست درازی به من و سارا و امیر بود. نمیتونستم سر در بیارم. از شدت سردرد حالت هوا گرفته بودم و فقط تو جام تکون میخوردم و عقب و جلو میرفتم. این موضوع مثل خوره داشت وجودم رو میخورد. برای شام هممون بالا رفتیم. خاله رباب بعد از مرگ امیر جونه دوباره گرفته بود. محمود اون شب خیلی تو خودش بود و سارا با چشم و ابروش داشت با اعصاب و روان من بازی میکرد. خوب تونسته بود عصبیم کنه. تصمیممو گرفته بودم. باید از این موضوع سر در می آوردم. واسه حفظ عفتم. آخر شب برگشتیم اتاق و بچه‌ها رو عوض کردم و شیرشون رو دادم. حسابی بیقرار بودن. آخه اونا شیر منو میخوردن و شیر منم که آمیخته با اضطراب بود. محمود اومد اتاق و لباساشو عوض کرد و نگاهی به من انداخت و گفت پس گول لباس خوابت خانم. من تو فکر بودم و جواب ندادم که دوباره گفت گوهر. به خودم اومدم و گفتم سارا از کجا میدونه؟ فکرمو به زبون آورده بودم. محمود نگام کرد و گفت چی شده گوهر؟ امروز چته؟ نمیخوای حرف بزنی؟ چی میتونستم بگم؟ کم خودمو جمع و جور کردم و گفتم هیچی عزیزم، خیلی خستم. بخوابم بهتر میشم. بچه‌ها خوابیدن و تو جاشون میذاشتم که محمود بغلم کرد و مثل بچه‌ها تو بغلش گرفت و چشمکی زد و آروم گفت تو یه چیزیت هست و نمیخوای بگی. راست میگفت. نمیخواستم بویی ببره. واسه همین بوسیدمش و نذاشتم دیگه حساس بشه. اون خوابید و من دیگه اون شب خواب چشمام نرفت. من نمیتونستم از دستش بدم. تازه معنی زندگی رو میفهمیدم. چطور میتونستم همه چیزو از دست بدم؟ چرت کوتاهی که میزدم کابوس میدیدم. نزدیکای ظهر بود و تو حیاط زیر سایه درخت نشسته بودیم و انگور تازه میخوردیم و خاله رباب از اینکه فهمیده بود معصومه حامل است خیلی خوشحال بود. دیگه مریم و مشکان از آب و گل در اومده بودن و واقعا خبر خوشحال کننده‌ای بود واسمون. معصومه میگفت از حالتاش متوجه شده که بچهش پسره. سارا اما خنده‌ای مسخره‌ای کرد و اگه چشخوره‌های خاله رباب نبود کماکان ادامه میداد. همینطور که دور هم نشسته بودیم در عمارت باز شد و جلوی چشمای هممون کسی وارد شد که اصلا باورم نمیشد. اون زیبر خاتون بود، مادر بزرگ من که از درشکه پیاده میشد. همون جور با ابهت و جلال. کفش پاشنه دار پاش بود و لباس مخمل تنش و روسری ریشه دار روی سرش. چشمامو چند بار مالیدم. یعنی داشتم خواب میدیدم یا واقعیت بود. اون زیبر خاتون بود. از جلوی در نگاهی به عمارت کرد و میشد رضایت و از تو نگاهش خوند. جرأت نداشتم جلو برم و خشکم زده بود. سارا سوتی زد و گفت وای خدای من، این دیگه کیه؟ چقدر شیک و خوشگله. خاله رباب جواب داد نمیشناسمش کیه،
پس خاله هم نمیشناخت که اون سیور خاتونه. سیور خاتون حتی چادرم سر نکرده بود و فقط دورش یه ابریشم بافت سگوش انداخته بود. پیراهن بلند و جوراب کلفت تو پاهاش. واقعا با اون سن و سال چقدر خوشگل و جذاب بود. محمود داشت بهمون نزدیک میشد که با دیدن سیور خاتون جا خورد. اونم نمیدونست چی بگه. سیور خاتون به طرفمون قدم برمی داشت و داشت قلب من از جا کنده میشد. به محمود نگاه کردم که با نگاهش گفت که آروم باشم. بچه‌ها رو روی زمین گذاشتم و به طرفش دویدم. چقدر دلمون لسته گرفته بود. چه حس شیرینی بود. داشتن همخونه خودت کنارت اصلا یه چیز دیگه بود. راست گفتن هیچی نسبتای خونی نمیشه. همو بغل گرفتیم و گاه میخندیدیم و گاه گریه میکردیم. محمودم به خاله رباب گفت که اون کیه و مادر بزرگ منه و همون لحظه دیدم که خاله رباب سرخ شد و میخواست بره سمت عمارت که سیور خاتون صداش زد و گفت رباب خانم جسارت نباشه. اگه تو یه داغ دیدی جلوی چشمات، من جلوی چشمام همه پسرام، همه نوه‌ها، همه عروسا مردن. من موندم و یه شوهر فلج و یه نوه دختری که وارث همه دارایی ماست و به ناحق خونبس شده. همینطور که حرف میزد دست منو که تو دستش بود فشرد و ادامه داد. امروز قراره از خونبسی نجاتت بدم مادر. به هر دری زدم نشد که خونبس نشی. و همونطور که همه رو نگاه میکرد به طرفشون قدم برداشت. نمیدونستم چی قراره بشه و چی قراره بگه. همه مثل من متعجب بودن و خشکشون زده بود. محمود خوش آمدی گفت و سیور خاتون با دیدن دو قلوها که روی تخت خوابیده بودن گفت 1000 ماشاءالله. خدای من چه فرشته های کوچولو و نازی. ولی اصلا شبیه تو نیستن گوهر. خاله رباب بیچاره دستاش میلرزید و متوجه شدم که به اصرار نگاه های محمود لبه تخت نشست. سیور خاتون بچه‌ها رو بوسید و با دیدن محمد گفت این پسر اون خدا بیامرزه. سارا کدومتونید؟ خطاب معصومه و سارا پرسید. سارا که زبونش قفل شده بود و فقط نگاه میکرد. معصومه جلو رفت و خوش آمد گفت من معصومم. سارا جاریمه. زن محمد خدا بیامرز. سیور خاتون ابروشو بالا برد و رو به خاله گفت داغ فرزند خیلی سخته. منو نبین امروز نفس میکشم. تنها دلخوشیم گوهره که اومدم دیدنش و حرفایی که رو دلم سنگینی میکنه. دستشو به طرفم دراز کرد و منم کنارش نشستم. محمود فرستاده بود لوازم پذیرایی بیارن. سیور خاتون اشکاشو پاک کرد و به روی محمود لبخندی زد و گفت وقتی امیر مریض شد 1000 بار فرستاد دنبال گوهر. میگفت یه حرفایی هست که باید به خود گوهر زده بشه. سیور خاتون مادامی که حرف میزد حواسش به یه سارا بود که پاهاش میلرزید و نمیتونه سر پا وایسه. محمود به سارا نگاهی کرد و گفت چی شده سارا؟ چرا میلرزی؟ خاله رباب بلند شد زیر بغلش رو گرفت و لبه تخت نشوند و گفت خواهش میکنم سیور خاتون بس کن. عروس من تحمل شنیدن اسم اون قاتل رو نداره. اما سیور خاتون عصبانی شد و گفت قاتل امیر نبوده. اونقدر محکم و با صلابت گفت که سکوت حاکم شد. بچه‌ها گریه میکردن و بغلشون گرفتیم و با معصومه تکونشون میدادیم. به صدای سیور خاتون عمو و محرم هم از عمارت خارج شدن و به سمتمون اومدن. محرم سیور خاتون رو میشناخت و تعجب کرده بود. سیور خاتون رو به خاله و محمود گفت امیر روز آخر از چشم انتظاری ناامید شد و همه چیزو به من گفت. پسر من امیر و کل خانواده‌ام و یه دونه دخترم گوهر اسیر بازی یکی دیگه شدیم. تقاص کار دیگرونو ما پس دادیم. بعد چپ چپ به سارا نگاهی کرد و ادامه داد چرا ساکتی؟ نمیخوای چیزی بگی؟ منتظری من نقاب از صورتت بردارم؟ چطور رود میشه دست تو سفره این خانواده ببری؟ چطور رود میشه بچه اون خدا بیامرز و بغل بگیری؟ سیور خاتون این حرفا رو میزد اما خودش هم دستاش میلرزید و رنگ صورتش به سفیدی گچ شده بود. بغض داشت خفم میکرد. رفت رو به روی محمود و گفت پسرم تو بغلم اعتراف کرد و بعد جون داد. خدا بهش این فرصت رو داد که اعتراف کنه. خدا به دل پاک گوهر رحم کرد و نخواست آخر عمرش مهر خونبسی رو پیشونیش باشه. همه با بهت و تعجب نگاش میکردیم و منتظر بودیم تا بگه امیر چی گفته. بعد از دقایقی لب باز کرد و گفت امیر میگفت 1 سال قبل از اون اتفاق با یه دختری از آبادی شما آشنا میشه و عاشقش شده بوده. بعد میفهمه همون دختر شده زن محمد برادر محمود خان. میگفت اون روز مسابقه سارا رو دیدم که پشت چادر داره بالا میاره. میگفت قبلا چند باری دیده بودمش و منو میشناخت. رفتم جلو و گفتم حالت بده
به طرفم که چرخید و دید منم، گفت امسالم که باختی. میگفت چه لبخند قشنگی میزد و داشتم براش میمردم. منم بهش لبخندی زدم و گفتم فدای یه تار موت، که یه دفعه یه دستی روی شونم گذاشته شد و منو چرخوند. اون محمد بود. با مش به سینم زد و منو زمین انداخت و رو به زنش گفت مزاحمت شده؟ سارا اما با سر گفت نه، اما با یه عشقی نگام کرد، انگار دوست نداشت پیش محمد باشه. میخواستن از کنارم بگذرن که محمد با لگد بهم زد و منم سنگو برداشتم و از پشت زدم تو سرش. افتاد زمین و از سرش خون میومد. سارا دست باچه تر از من بود و هر دو ترسیده بودیم. محمد نمرده بود. تکون میخورد که سارا گفت بکشش، اگه زنده بمونه میکشدت. بعدم نگاهش به چاقوی تو غلاف پوتینم افتاد و گفت با چاقو بزنش، از سر راهمون برش دار. منم چاقو رو در آوردم و 7-8 بار از پشت بهش زدم. تمام دستام خونی شده بود. سارا اما میخندید و منم از خنده هاش خوشحال بودم و اون لحظه نمیفهمیدم چی کار کردم و چه اتفاقی افتاده. اهالی آبادیتون که میان، امیر فرار میکنه، ولی سارا قبلش بهش میگه ممنون. سیور خاتون تعریف میکرد و همه نگاه ها به سمت سارا بود. و اما نگم از سارا، تمام بدنش عین بید میلرزید. شاید باور نداشت که روزی پرده از خطاش برداشته میشه و اینطور رسوا میشه. فقط میگفت دروغ میگن و جیغ میکشید. محمود سرخ شده بود. خاله رو با بسا رفت و صدای همهمه و سارایی که به اتاقش دوید و در رو قفل کرد و لگدای محرم به در بود که تنمونو میلرزوند. چه روزی بود. محشر کبرا بود. هیچ جوره نمیشه تعریفش کرد. همه فقط شوکه شده بودن. نه کسی حرفی میزد، نه حتی به گریه های محمد توجهی میشد. سیور خاتون محمودو کنار کشید و حدود نیم ساعتی خصوصی صحبت کردن. ولی چی گفتن اون روز نفهمیدم. فقط هر از گاهی محمود به من نگاهی میکرد و با مشت به تنه درخت میکوبید. خاله رو بابا برده بودن تو اتاقش و به زور جوشونده و چند تا قرص خواب آور خوابونده بودنش و معصومه و بچه‌هاش پیشش بودن. اما نزدیکمون شد و گفت حالا چه کار کنم؟ شما به من بگو. عروسم قاتل اصلی پسرمه. محرم اون روز دیوانه شده بود و به زور نگهش داشتن. میگفت خون سارا رو میریزه و برای اولین و آخرین بار بود که من اون روز عصبانیتش رو دیدم. دیوانه شده بود و همش تو حیاط راه میرفت. محمود خیلی سعی میکرد آرومش کنه، ولی نمیشد، چون یکی میخواست که خود محمود آروم کنه که داشت مثل شمع آب میشد و میریخت. سیور خاتون رو به عمو گفت امیر میخواست حقیقتو به گوهر بگه، ولی گوهر نیومد و اونم عمرش کفاف نداد. ولی به من گفت چون سارا بهش وعده ازدواج داده بوده و 1000 تا دروغ دیگه. ولی وقتی فهمیده بود که همه اینا بازی سارا بوده تا به عقد محمود خان در بیاد، خون امیر به جوش اومد و قسم خورد نمیذاره سارا قصر در بره و به خاطر همین همه ماجرا رو به من گفت. اما مظلوم تر از اونی بود که بخواد تلخی کنه. ولی از چشمای خشمگین محمود آدم میترسید. رو کرد بهم و گفت مادر بزرگ تو ببر داخل، ازش پذیرایی کن. و خودش به طرف اتاق سارا رفت. چند باری در زد و وقتی باز نکرد گفت تا صبح بهت فرصت میدم بیای بیرون. باید بلایی که به سر خانواده‌ام آوردی و به سرت بیارم. تو قاتل برادر منی. تو یه هرسه کثیفی. تو کاری کردی مدت‌ها عذاب وجدان بگیرم و حتی بخوام بچه‌های خودم هم از این ببرم. تو چقدر میتونی کثیف باشی؟ محمد عاشق تو بود. برات جون میداد. به خاطر خوشحالیت همه کار میکرد. یه بارم نشد بعد تو بخواد و اون وقت تو دستور به قتلش دادی. آخه بی‌انصاف. نمیخواستیش طلاق میگرفتی. چرا گفتی بکشنش؟ اینا رو میگفت و با مشت به در میکوبید. اما انگار دلش خنک نمیشد. با مشت به شیشه های پنجره میزد و شیشه ها خورد میشدن و صدای جیغای سارا میومد و محمودی که به مرز جنون رسیده بود و داشت دیوانه میشد. همراه با زیور خاتون رفتیم داخل اتاق. دیگه اشکی نداشتم که بریزه. فقط خوشحالی بود که بار سنگین خونبسی از شونه‌هام برداشته شده بود. بچه‌ها خوابیدن و روی تخت گذاشتمشون. زیور خاتونم اومد و کنارم نشست. چقدر پیر و شکسته شده بود. صورتش حسابی چروک خورده بود. دستای ظریفش که پر از رگای برجسته بود و تو دستم گرفتم و به سینم فشردم و گفتم چقدر دیدنتون خوشحالم کرد. زیور خاتون سرمو بوسید و گفت جلوی بقیه نگفتم. امیر یه چیز دیگه هم گفت. اون گفت وقتی قرار شد تو خون بس بشی سارا براش پیغام داده که دامن تو لکه دار کنه. ولی اون شب تو با پاش زدی تو سرش و
خودتو نجات دادی. حقیقت رو خودم به محمود خان گفتم، چون دوست نداشتم به دل شک راه بدم. گوهر، تو پاسوز بازی کثیف سارا شدی. هرچند خدا رو شکر خوشبختی. 2 بچه همزمان داری، خدا حفظشون کنه. که مادرشون تنها وارث عمارت ماست. کی فکرشو میکرد همون یه دونه دختر که همه میزدن تو سرش بشه خانم عمارت محمود خانو، بشه وارث پدریش. یه بار دیگه با عشق رفتم تو آغوش تنها بازمانده از خانواده پدریم. محمد از بس گریه کرده بود، خدمه برده بودش و داده بودش به سارا. اون روز با اصرار زیور خاتون رو نگه داشتم. نهار و شاممون رو تو اتاقم خوردیم. خجالت میکشید بیا سر سفره پیش بقیه. رخت خوابش رو پهن کردم که محمود صدام زد. بچه‌ها رو به مادر بزرگم سپردم و رفتم بیرون. محمود در رو بست، اما سرش پایین بود و با همون حالت گفت هنوز نخوابیدید؟ انگشتامو بین انگشتاش گذاشتم و گفتم نگام نمی کنی قلبم درد میگیره. سرشو بلند کرد و گفت روم نمیشه تو صورتت نگاه کنم. من ماها عذابت دادم، ماها اذیتت کردم. چطور میتونم اون روزا رو جبران کنم واسط؟ چطور میتونم جواب اون همه خوبی تو رو بدم عزیزم؟ انگشتم رو روی لباش گذاشتم و گفتم سس، این حرفا چیه میزنی؟ من اونقدر دوست دارم و اونقدر عاشقتم که هیچ کدوم از کارا دلمو نشکونده. نگاه پر از عشقی بهم کرد و گفت به خاطر داشتنت خدا رو شکر میکنم. به خاطر خودت، 2 قلوها و تمام خوبیات و تمام آرزوهای قشنگی که داشتیم و داریم. جلو رفتم و صورتشو بوسیدم و گفتم ما راه طولانی در پیش داریم محمود. هنوز خیلی با هم کار داریم. میخوایم بچه هامونو بزرگ کنیم، سر و سامونشون بدیم. و بعد با خجالت ادامه دادم و دوباره بچه دار بشیم. دستی به صورتم کشید و گفت خدا هیچ کسو مثل من عذاب نده. مادرم از صبح بی حال تو اتاق افتاده. نمیدونم صبح که بشه چه خبره. میخوام سارا رو تحویل قانون بدم. محرم میخواست خودش قصاصش کنه، ولی نذاشتم. صبح که بشه طلاقش میدم. محمدو میگیرم و میندازمش بیرون. همین که همه حقیقت رو بفهمن که اون چه آدمیه و قاتل محمده، به نظرم براش کافیه. به قول مش حسین یه روزی عذاب وجدان میگیره و تا آخر عمرش عذاب میکشه. محمود اینا رو گفت و رفت. اون شب اما من یه خواب شیرین داشتم. کنار زیور خاتون و بچه ها. کله سحر بود که با صدای داد و بیداد از خواب بیدار شدم. سارا شبونه محمدو برداشته بود و فرار کرده بود. چه خبر بود امارت؟ هر کسی یه طرف میرفت، ولی خبری ازش نبود که نبود. محمود ازش شکایت کرد و خانواده‌اش رو تحت فشار قرار داد. ولی سارا آب شده بود رفته بود تو زمین و پیداش نبود. هیچ ردی هم ازش نبود. خاله رباب به خاطر محمد بعد جور داغون شد و هفته ها رفت تو بستر بیماری و معجزه خدا بود که دوباره به زندگی برگشت. سارا خیلی هیله‌گر بود و مشخص نبود کجا رفته. حتی خانواده‌اش هم دنبالش بودن. هفته ها میگذشت و همه از دنبالش گشتن ناامید شده بودن. تو این اثنا آقا جون هم فوت شد و دیگه زیور خاتون کسی رو نداشت. عمارت به اون بزرگی رو فروخت و یه عمارت کوچیک‌تر نزدیک ما گرفت. من و بچه‌هام هم هر روز بهش سر می‌زدیم و اونم با روی باز از همون پذیرایی می‌کرد. انگار نبودن سارا برای همه عادت شده بود. هر روزمون با خوشحالی و شادی می‌گذشت و بچه‌ها بزرگ می‌شدن. پسرای معصومه به دنیا اومدن. 2 قلو بودن. 2 قلوی پسر. و اون موقع بود که فهمیدیم مش حسین گفت مادرش 2 قلو دختر به دنیا آورده. ولی هر دوتاشون مرده بودن و زمینه 2 قلویی از خاندان محمود بود. خاله رباب خیلی وقتا دلنگرون محمد میشد و حسابی بیقراری میکرد. ولی سارا و محمد انگار سوزن شده بودن تو انبار کاه. سالها میگذشت و صدای بچه‌هامون تو عمارت دل همه رو شاد میکرد. 2 پسر دیگه هم گیرمون اومده بود. علیرضا و محمد حسین. بچه‌های من و معصومه انگار خواهر و برادر بودن. با هم بزرگ شدن و مثل کوه پشت هم بودن. اون همه ثروت آقا جون برای من که تنها بازمانده بودم مونده بود. حدوداً 13-14 سال بعد بود که مریم عروس شد و اون سال خیلی برامون قشنگ بود. دختر ناز و عزیزمون رخت سفید عروس به تن کرد. داماد غریبه نبود و از اقوام خود محمود بود. پسر خوب و نجیبی بود. میدونستم که یه روزی هم قسمت نازنین من میشه. ولی محمود اون طوری بهش وابسته بود و طوری دوستش داشت که همیشه تا اسم خواستگار میومد 4 ستون تنش میلرزید. حتی کسی اجازه نداشت با صدای بلند باهاش صحبت کنه. بچه‌هام همه درس خوندن.
و برعکس من با سواد بار اومدن. تو اون سالها خیلی ها رو از دست دادیم. خاله لیلا، مش حسین، دادا. واقعا بودنشون یه نعمت بود و ما قدرشون رو اونطور که باید نمیدونستیم. تا لحظه‌ای که دادا زنده بود تو رفاه گذاشتمش و زندگی خوبی داشت. از سالی که محمد فوت شد دیگه مسابقه از سواری اجرا نشد. درست 1 سال از ازدواج مرگم و خبر بارداریش میگذشت که میدیدم محمود مدت‌ها سو خودشه. هرچی هم ازش میپرسیدم چی شده جواب نمیداد. تا بالاخره گفت که سارا رو پیدا کرده. اون موقع 2 قلوهای ما 13-14 ساله بودن. سارا تو تهران بود و محمود بالاخره پیداشون کرده بود. سارا ازدواج کرده بود و چند تا بچه داشت و محمود و محرم برای گرفتن محمد راهی تهران شدن و فقط خدا میدونه که ما چی کشیدیم تا برگشتن. ولی چه خبر بدی بعد از اون همه سال آورده بودن. محمد 2 سال بعد از رفتنشون مبتلا به وبا شده بود و تب کرده بود و مرده بود. آخه همون سالها تو تهرانم وبا اومده بود. خاله رباب دیگه عادت کرده بود به این روزگار سنگدل و نه عزاداری کرد نه گریه. به نظر من اون از بزرگواری محمود و خانواده‌اش بود که سارا رو به حال خودش گذاشتن و کاریش نداشتن. روزای قشنگی رو با هم می‌گذروندیم. معصومه خواهرم بود و اون عمارت یه عمارت خاطر انگیز برامون. سالها می‌گذشت و هرچه ما پیرتر می‌شدیم اونا جوان‌تر. جلوی چشمامون بچه‌هامون قد می‌کشیدن. دخترامون عروس و پسرامون داماد شده بودن. روزای آخر عمر زیور خاتون خودم پرستاریشو کردم تا وقتی که از پیشمون رفت و من یتیم شدم. علی و نازنین برای من بچه نبودن و هر دوشون خواهر و برادرم شدن و هنوزم که هنوزه اون دوتا با همه فرق دارن. اونا شیر غم خوردن ولی اونقدر به هم محبت کردن که 1000 بار بابت اون خونبسی خدا رو شاکرم. 1000 بار بابت داشتن محمود خدا رو شاکرم. معصومه یه مادر شوهر نمونه بود و واسه عروساش سنگ تموم میذاشت. عمو و خاله رباب به فاصله 2 سال از هم فوت شدن و محمود و محرم عمارتو خراب کردن و یه عمارت نوساز جا ساختن که برای عروسامونم جا باشه. و 3 تا عروسای من و 2 تا عروسای معصومه با ما بودن. چه لذت بخش بود. تو ایوون میشستیم و بچه‌های کوچولو که ما رو مادر بزرگ کرده بودن و نگاه میکردیم. دروغ اگه بگم هیچ وقت تو زندگی تلخی نداشتیم. چرا؟ تو همه زندگی ها هست. تو زندگی ما هم بود. ما هم خیلی دعوا و بگو مگو داشتیم. ولی مثل بچه‌ها زودی آشتی میکردیم چون تو دلامون کینه نبود و از هم میگذشتیم. سالها از پی هم میگذشت. بچه‌ها دیگه عاقل شده بودن و ما پیر و پیرتر. خونه هاشونو ساختن و از همون جدا شدن. رسم روزگار همینه. دوباره ما 4 تا موندیم تو عمارت ولی این بار خیلی دلگیر بود. روزا چشم به راه بچه‌ها و نوه‌ها موندن خیلی سخت میگذشت. اما این میون تنها کسی که اگه به ما سر نمیزد روز شب نمیشد نازنین بود. عشق اون به محمود وصف ناپذیر بود و هست. سال 78 بود. دخترم مادر بزرگ و علی پدر بزرگ شده بود که یه شب سرد زمستونی محمودم خوابید و دیگه چشم باز نکرد و بعد از 46 سال زندگی مشترک خوب و قشنگ ترکم کرد و پر کشید. من یه روزی خونبس شدم اما به خواست خدا تو همون عمارت خانومی کردم. هنوز محرم و معصومه کنارمن و اونان که خانواده حقیقی منن. عشق با آدم‌ها چه میکنه؟ سالها با عشق محمود زندگی کردم. سالها هر وقت نگاش میکردم قلبم میلرزید. عین روز اول. ولی بعد از 46 سال روز خاک سپاریش بود که فهمیدم عشق چیز عجیب تریه. و وقتی سارا رو تو مراسم دیدم که بی صدا اشک میریخت و خیره به جنازه محمود بود. آتیش عشق چه کارا که با آدما نمیکنه. الان که دارید داستان این زندگی و سرنوشت عجیبمو میشنوید شاید سالها باشه که کنار محمودم آروم گرفته باشم. خدا به هم عشق عنایت کرد که به تمام اون مصیبت‌ها میارزید. محمود وجود و رگ و خون و ریشه من شد و هیچ وقت نشد که از بودن و داشتنش ناامید بشم. نور به قبرش بباره. اون از خونم نبود ولی برام سنگ تموم گذاشت و اونایی که هم خونم بودن جز عذاب چیزی به هم ندادن. شاید برای خیلی ها عجیب باشه که چرا این همه استقامت، چرا تحمل این همه درد و رنج و من جوابی ندارم جز یک کلمه: عاشقی. و این چیزیه که فقط کسی میتونه درکش کنه که در این دام بلا گرفتار شده باشه. به پایان آمد این دفتر. حکایت همچنان باقی است.